شعلہ در آغوش دارد عشقی به پروای من، بر نخیزد یک شرار از حکمتی نازای من. شعلہ در آغوش دارد عشقی به پروای من، بر نخیزد یک شرار از حکمتی نازای من. چون تمام افتد سراپا ناز می گردد نیاز، قیس را لیلا همه نامند در صحرای من. چون تمام افتد سراپا ناز می گردد نیاز، قیس را لیلا همه نامند در صحرای من. بحری دهلیزی تو از هندوستان آورده ام، بحری دهلیزی تو از هندوستان آورده ام. سجدۀ شوقی که خون گردید در سیمای من، تغیلا در پنجه این کافری دیری نده. باز بینگر در جهان هنگامه الای من، تغیلا در پنجه این کافری دیری نده. باز بینگر در جهان هنگامه الای من، باز بینگر در جهان هنگامه الای من. باید که گردون از ضمیری روزگار، دوشی من باز آردن در کسوتی فردای من. گردش باید که گردون از ضمیری روزگار، دوشی من باز آردن در کسوتی فردای من. دوشی من باز آردن در کسوتی فردای من. سپهری بارگاهت یک جهان وافر نصیب، جلوه داری درق از وادی سینای من. با خدا در پرده گویم با تو گویم آشکار، یا رسول الله او پنهان و تو پیدای من. یا رسول الله او پنهان و تو پیدای من.